سلام، من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. منو ببخشید اگه یکم گیج و منگم، واقعا هفته گذشته خیلی هفته عجیبی بود واسم. یعنی اصلا باور سابقا اصلا حس می‌کنم دارم خواب می‌بینم. نه بیدارم. آخه مگه میشه؟ تا لحظه‌ای که من داشتم مونولوگ آماده می‌کردم و میومدم استودیو برای ضبطش، برخلاف هفته پیش حتی یه دونه توپق، یه دونه سوتی جدید از رئیس جمهور محبوب و مردممون بیرون نیومده. برای ما که نصف طنز برنامه رو ایشون به دوش میکشن، ضربه سهمگینه. ولی آقای رئیسی فکر نکن یه هفته سوتی ندادیم ما کارمون لنگ میمونه ها. تو نباشی دوستات هستم. ما عرض کنیم که در بخش اقتصاد امکان رسیدن به قله برای ما وجود داره. اینجوری که دارین پشت هم قله ها رو فتح میکنین یهو به نفع میرسین ها. چون حرکت رو به نکنه منظورش از قله همون تپه است. به عنوان مثال ما اگر از منابع موجود در بخش کشاورزی به درستی استفاده بکنیم، در میان مدت میتونیم به 12مین قدرت اقتصادی جهان تبدیل بشیم. حالا درسته با مدیریت شما و دوستان خدا رو شکر در زمینه تولید کود به خودکفایی رسیدیم، ولی کشاورزی علاوه بر کود آبم میخواد که اونو همش صرف آبیاری قله ها و تپه های مختلف اقتصادی و فرهنگی شما کردیم و اصلا گیرم آبم باشه. از کدوم ظرفیت میخواین استفاده کنین؟ اگر همگام با این اقدام از ظرفیت‌های نخبگان در اقتصاد دانش بنیان هم بهره برداری بکنیم، در بلند مدت میتونیم به 3مین قدرت اقتصادی جهان تبدیل بشیم. آها، حالا فهمی. پس این همه نخبه رو که گرفتین انداختین زندان واسه این بوده. می‌خواستین از ظرفیتشون استفاده کنین که نرن خارج. اگه قرار باشه اینجوری از ظرفیت نخبگان استفاده کنیم اون بریم جلو، احتمالاً ظرفیت زندانامون با مشکل روبرو میشه. ان شاءالله همزمان جمعیتمون به 150 میلیون نفر ارتقا پیدا بکنه، میتونیم حتی به قدرت اول جهان در افق تمدنی تبدیل بشیم. ببین، رسیدیم به قدرت اول جهان. با 150 میلیون نفر جمعیت فکر کنم فقط در تولید تلمبه قدرت اول جهان بشیم. دیدن نظر اقتصادی قدرت اول شدن سخته، میخوان از نظر قدرت کمر رتبه اول دنیا شیم. و من هیچ دلیل دیگه واسه این همه تاکید بر افزایش جمعیت نمیبینم. و این منت بزرگی است که خداوند بر سر ما گذاشته. اینو راست میگه. این تنها حرفی بود که راست گفت. واقعا خدا خیلی منت بزرگی گذاشته. البته نه سر مردم عادی، سر ایشون و دوستاش که تو ایران به دنیا اومدن و مسئول شدن. وگرنه هر جای دیگه دنیا یه آدمی پیدا میشد که میخواست با 1 میلیون تومان کار تولیدی کنه و لامبورگینی وطنی بسازه و این جفنگیاتو میگفت، جاش تو دیوونه خونه بود نه وزارت خونه. ولی خب گفتم که خدا هوای اینا رو خیلی داره، هر روز یک سمت جدید میذاره تو تقدیر و سرنوشتشون. عبدالعلی علیعسکری، مدیر پیشین صدا و سیمای جمهوری اسلامی، در حالی مدیر عامل هلدینگ خلیج فارس شده که هیچ تجربه‌ای در این زمینه ندارد. بفرما. اینم یه نمونه دیگه از اون کسایی که به جای بستری شدن در آسایشگاه مدیر شده تو پالایشگاه. رئیس سابق صدا و سیما رو کردن مدیر عامل پتروشیمی. خدایی اگه امیر تتلو رو میذاشتن باز مرتبط‌تر بود، حداقل تو رزومه کاریش یه آهنگ میزنم نفت در بیاد داره. برای منابع انسانی چه برنامه‌ای دارید دکتر؟ منابع انسانی رو حمایت می‌کنیم. بله، اگه حمایتش به همون سبک صدا و سیما هم باشه که عالیه. فکر کنم به زودی واسه پرسنل پالایشگاه ها روزی 3 بار جومونگو در پناه تو و مختارنامه رو پخش کنن. الان واقعا عملگی امنیت شغلیش بیشتره تا کار توی صنایع پتروشیمی ایران. خب روزی که دلار 7 تومن بود، یه عمله مزد یه روزشو که میگرفت با 1/3 مزد یه روزش اگر میخواست یه نهار بخوره، بیشتر از یه نون پنیر و انگور چیز دیگه نمیتونست بخوره. نون و پنیر و انگور اون موقع داشتیم به زور، نون و پنیر خالی
بس چقدر میمالی نون بیات و حلوا غذای دوران شاه نون و کباب بریان اینه غذامون الان. امروز یه عمله مزد یک روزشو بگیره با یه سوم مزد یه روزش بخواد نهار بخوره، حداقل یه چرو کباب میتونه بخوره. حد راست میگه، به شرط که اون عمل کارش مالکشی باشه. اونجوری حقوق یه روزش کفاف خرید یه پرسیون کباب که هیچی، هر روز سوشی و شیشلیک هم بخوره کم نمیاره. حتی شاید بتونه برای برون رفت از بحران تجرد و جمعیت هم داوطلب بشه. تعدد زوجات راهی برای برون رفت از بحران تجرد و بحران جمعیت. این تعدد زوجات بیشتر بهش میخوره راهی برای فروکرد چیزی باشه تا برون رفت از چیزی، وگرنه تجرد که بحران نیست، این بحرانه. حتی این شرکت قدیمی بوده، مردم باش خاطره دارن که فرض کنید صابون گلنار توسعه صنایع به اشاره بگین دیگه. چرا کد میدین؟ نه دیگه من که اسم آوردم که دارم. چی کارش داری؟ بذار خاطراتش بگه. وزیر مملکت رو آنتن زنده خاطرات گلنار میگه، قشنگه. طبق نظر برخی از کارشناسان اگر تعدد زوجات احیا نشود ما شاهد فاجعه میلیونی از دختران بیش از این خواهیم شد. خب اگه قرار باشه با روش چند همسری جلوی فاجعه میلیونی دختران رو بگیریم، ممکنه با فاجعه میلیونی مردان از کمر نصف شده روبرو شیم. مخالفت برخی از ما خانم ها با تعدد زوجات ورود ناشیانه و نسنجیده برخی مردان به این قضیه است. خب راست ترسناکه دیگه. تو وارد یه اتاق بشی، یه دفعه با 4 تا از زنات روبرو بشی. خب این یه کار تخصصیه. شما یه دفعه بدون آموزش و گرم کردن بدن و ناشیانه وارد تعدد زوجات بشید، به 2 هفته نرسیده یا دیسک کمرتون میزنه بیرون یا از ریشه خشک میشید. برخی مردان که وقتی همسر دیگه اختیار کردن، همسر اول رو معلق رها کردن. معلق؟ خداییش به حقوق همجنسات احترام نمیذاری، حداقل به قانون جاذبه و نیروی گرایش زمین احترام بذار. معلق چیه؟ وظیفه ما زنان مسلمان اینه که بیایم دست به دست همسرانمون بدیم که اولا این حکم الهی رو زنده کنیم و ثانیاً باعث خوشبختی یک مجرد بشیم. به به، دست همدیگه رو بگیریم دستی دستی باعث خوشبختی یه زن مجرد نمیشه ها. اینجوری زنه خوشبخت نمیشه، بیشتر باعث خوشحالی یه مرد متأهل میشین که قرار زن دوم بگیره. وگرنه اونی که قراره بیاد زیر یه سقف با تو زندگی کنه اگه بمیره به مراتب خوشبخت‌تره. البته به شرطی که مرگش در چارچوب قوانین و مقررات باشه. شما پروتکل، اساسنامه، برنامه‌ای برای این عکس‌هایی که میگید ما جلوگیری می‌کنیم از سنگ قبرها دارید یا ندارید؟ بله همه رو موقعی که طرف میاد تو پذیرش ما میخواد کار پذیرش در حقیقت متوفاش رو انجام بده بهش ابلاغ میشه و تعهد گرفته میشه. بله. فکر کردین پروتکل فقط واسه کروناست؟ ما واسه همه چی پروتکل داریم. اصلا به نظر من باید اصل فاصله گذاری اجتماعی بعد از مرگم رعایت بشه. قبرای زنونه مردونه رو چند متر از هم جدا بکنن که یه موقع ارواح نامحرم مختلط نشن با هم دیگه. بعد از اینکه دستورالعمل تعهد امضا میکنن، هفته بعدش، 2 هفته بعدش، 3 ماه بعدش میان میکنن یا خودشون جابجا میکنن، خودشون نصب میکنن. این انتظامات سنگی که عرض کردم برای همین الان مهیا شده. انتظامات سنگ کمه ها. باید گشت مبارزه با مفاسد قبری را بندازیم. هر کی رو سنگش عکس بی‌حجاب داشت جسدش رو بکشین بیرون، از گور ببرین، وزرا ازش تعهد بگیرین. بعدم زنگ بزنین خانواده متوفا بگین براش کفن بلند بیارن تا ولش کنین. نه با حجابش عرض کردم معنی نداره، ولی مکشوفش به جهتش خود اون متوفام حتما روحش آزرده میشه. اصلا به فکر روح متوفا نیستن ملت. واقعا همینطوره. خداییش فرض کن مرده باشی رفته باشی یه دنیای دیگه، بعد ببینی یه عده با عکس روی سنگ قبرت هم تحریک میشن. روحت آزرده نمیشه؟ خارت هم آزرده میشه، روحت که جای خودش داره. فکر کن هر لحظه ممکنه یکی از این آلت‌های سرگردان بیاد سر خاک جای این که واسط فاتحه بخونه بگه جون عجب مرحومی. خب جات قطعاً وسط جهنمه دیگه. حضرت اون کسی که رفته بود توی توالت همسایه بغلی ساز آواز داشته یه خود مکس کرده، اومده از حضرت پرسیده آقا من حضرت اگه در همون حال میمردی وسط جهنم بودی؟ یعنی وسط توالت بوده میمرده میرفته.
راهش از اونجا. حواستون باشه از این بعد اگه رفتین توالت صدای ساز و آواز همسایه اومد، شستن مستن و شلوار بالا کشتن اینا رو بی خیال دیگه. دستا رو میذاری رو گوشت همینجا کنلخ میدوی بیرون. باب موسیقی رو به خودتون ببندید. موسیقی همون شرابه. خب پس با این حساب اینجا میخونه است، اینا هم همه مست شرابن. پای درد تو نشستند ایران. احسن آقای اصیلی، خیلی لذت بردیم. اصلا ما هم لبریز از لذت شدیم. البته به این نوع موسیقی میگن موسیقی مالشی که اصلا مثل شراب نیست، مثل ساندیسه. به علاوه این موسیقی با مردم عادی کاری نمیکنه، فقط مسئولا و برادرای ارزشی رو میگیره. واسه مزه کنارش هم صدای پرواز شغال خیلی میچسبه. شراب از طریق دهان آدم مست میکنه، موسیقی از طرف گوش مستی و غفلت. البته به غیر از همون موسیقی مالشی که به جای گوش از طریق پاچه به بالا مستی و غفلت میاره، بقیه موسیقی اینجوری دیگه غفلت خیلی خطرناکن. ضمن یه نوع موسیقی اعلی هم داریم که اونو دیگه فقط با زغال خوب و سیخ و سنگ از طریق دهان و دماغ باید مصرف کرد. آقا یه چیزی گردی بود که شما الان بریم بازار همه جا میفروشن. بالاخره هر چیزی یه مکملی میخواد دیگه، هر چیزی بله دیگه، همینطور که ملاحظه کردید این نوع موسیقی باعث مستی نمیشه، بیشتر باعث نشگی و خماری و بدن درد میشه. بعضی اوقات هم باعث هزیون گفتن میشه. من همیشه میگیم مرگ بر آمریکا، ولی مهمتر از مرگ بر آمریکا عملشه. بله عملش خیلی مهمه. برای نابود کردن هر چیزی هم باید بهش نزدیک شد. پس اولین قدم هم برای نابودی آمریکا اینه که گرین کارتشو بگیرید، بتونید برید اونجا اون وسط آمریکا به شعار مرگ بر آمریکا جامعه عمل بپوشونید. سفارت آمریکا ایمیل زده به من، به ایمیل فدراسیون که آقای دبیر چرا گرین کارت تو پس دادی، انصراف دادی؟ گفتم آقا خوشم نیومد از کشورتون. خب حق داره خداییش از آمریکا خوشش نیاد. کشوری که نشه توش با یکم پاچه خاری پیشرفت کرد به چه درد میخوره؟ اینجا شما کشتیگیر باش اما علاوه بر فیتیل پیچ یکم فنون مالشی هم یاد بگیری میشه عضو شورای شهر. کجا تو آمریکا همچین فرصتایی فراهمه؟ اون دکتری که حتی کروات زده، اینو بذارید، اون دکتری که حتی کروات زده کارشو داره خوب انجام میده، به نظر اون داره میگه مرگ بر آمریکا. نه دیگه این دستمال یزدی رو لیسیده گذاشته کنار، عزمشو جذب کرده که این سری بعد از فدراسیون کشتی بیاد واسه شهرداری و ریاست جمهوری. شهردار جدید رباط کریم در نامه‌ای با استنادات قانونی از نمایندگان مردم در شورای شهر تقاضا کرده نسبت به اختصاص 1 میلیارد تومان جهت اجاره یا رهن خانه برای آقای شهردار موافقت کرده و آن را ابلاغ کنند. این یکی خوبه، باز نامه زده به شورای شهر تقاضای خونه کرده. شهرداری راش که نامه میزد به خودش تقاضای مسکن میکرد و خودش هم تقاضای خودش رو بررسی میکرد و آخرش هم خودش با تقاضای خودش موافقت کرد. تفلیق خیلی هم قانونمند بوده. فقط نامش رسانه‌ای شد. نباید بی احتیاطی میکرد وگرنه الان خودش وام و ویلا و ماشین و موتور و دوچرخه هم گرفته بود. مراجع معظم تقلید بدون استثنا دوچرخه سواری بانوان در انظار عمومی رو اشکال میدونن. پس در انظار عمومی مشکل داره، یعنی تو آشپزخونه دور مایتابه و زودپز میشه دوچرخه سواری کنن. پس آزادی هست دیگه، چی میگن این خانم‌های غر میزنن؟ پیشرفت پشت پیشرفت. تا چند وقت پیش کلا حضور بانوان در انظار عمومی مشکل داشت، الان فقط با دوچرخه‌اش مشکل داره و این نشون میده که اصلاحات واقعا داره جواب میده اگه مردم بی تفاوت نباشن. میبینیم در یک جامعه از 10 نفر تقریبا 10 نفرشون بی تفاوتن. بنابراین از نظر ما این بی تفاوتی از همه اهمیتش بیشتره. واقعا میگن بی تفاوتی کشنده ترین سلاح همینه ها. اون عزیزی هم که تو اصفهان اسید میپاشید تو صورت خانم‌ها، طفلی میخواسته بی تفاوت نباشه، داشته به یه روش جدید موزل بی تفاوتی رو حل میکرده. یه خانمی بی حجابه، به جای اینکه بهش تذکر بده میشینه میگه صبر کن ببینم این خانم سوار کدوم یک از این ماشینا میشه. بعد که سوار اون ماشین شد شماره پلاکش رو مینویسه. کم کم روحیه این تذکر دادن از سر مردم میفته. پلاک ماشین برمیداری؟ همین؟ ای خاک بر سر بی تفاوت بدبختت کنه. بلد نیستی اسید بپاشی، حداقل برو بالا پشت بوم خونه یه تفنگ ساچمه‌ای بردار خانوما رو باش بزن.
اون وسط حالا چند تا گربه هم میتونی بزنی که دیگه دمت گرم، علاوه بر فیلم و سریال از کوچه خیابون هم حذف بشن. ببینید یکی از اصلاحاتی که تو دو قسمت اول دادن، هر چی گربه توی پشت تو نیوردم، این حماقت نکردم که گربه ها رو بیارم تو خونه، تو خیابونا، تو حیاط گربه هست، تمام این گربه ها رو دستور دادن حذف کنید. پس اینا چجوری تام و جری پخش می‌کردن تا حالا؟ ولی خب طبیعی هم است که الان هیچ سیاستمدار و خواننده و هنرمند درستابی دیگه‌ای نمونده که ممنوع تصویرش نکرده باشن. دیگه رسیدن به ممنوع تصویر کردن سگ و گربه ها. ولی خوشبختانه هنوز پخش تصاویر خراب و گاوا از تلویزیون ممنوع نشده و تولیدات همچنان بی‌وقفه ادامه داره. اصلا نیازی به برنامه ساختن ما هم نیست. دیگه تمومش کنیم بره بهتره، ها. چیکار میکنی شادی جان؟ چرا معلقی تو چرا معلقی؟ گفتی که این چی شده؟ همسر ناشیانه وارد چی شده؟ تعدد زوجه بدنشو گرم چی شده؟ نه میخوام ببینم چه جوری میشه معلق آدم معلومه تو هم معلق بودی دیگه. یعنی الان معلومه که همسر کاملا ناشیانه وارد تعدد زوجه. من یه نفر بتونه مدیریت کنه. هم که معلقی که الان این دیگه چه جوری میشه؟ نمیشه. این الان که تو ببین تو الان این حالت معلقیت ممکن خودت الان نفهمی چی شده. نمیفهم. بدن داغ نمیفهمی. بعدن میری تحتوشو در میاری میدیدی آها به این دلیل معلق بودی که اون ناشیانه دست به دست هم دیگه ندادی. دست همسرتو بگی قشنگ برید یک آدم پیدا کنید که آره دیگه 3-4 تا زن 3-4 تا رو پیدا کنید خوشبخت کنید. چه اشکال داره؟ چرا انقدر بخیلی؟ چرا انقدر من یه دونه رو نمیتونه فعلا هندل کنه. حالا شما 4 تا رو تو ببین پیشکش. درست به توصیه هایی که توی برنامه ما میشه گوش نمی‌کنی. این چیز میزای هفته پیش رو واسه گذاشتیم، آموزش دادیم، کاری نکردی که بتونه رضایت آقایی رو جلب کنه. تنبلم، شاگرد تنبل. حالا ببینیم این هفته رو گوش بده ببینم چی کار می‌کنی. بچه شاگرد آماده شما. از پایگاه ابرمریدان به سوپر برادر، از پایگاه ابرمریدان به سوپر برادر. بگوشم در مرکز به کمکت نیاز داریم. چی شده؟ یه خانم داره از برج میلاد پرت میشه پایین، خودتو سریع برسون. وای خدا رو شکریه بر قهرمان. خواهرم این چه وضع آرایشه؟ لباست چرا اینقدر تنگه؟ برادر داریم میرسیم به زمین، میخوای اول نجاتم بده بعد اونجا ردیفش میکنیم. نجات؟ شما نامحرمی ها. نمیتونم بغلت کنم که من وظیفم این بود بیام تذکر لسانی بدم بهتون خوردی زمین حجابت درست باشه. اون پایین کلی جوان عصب ایستاده. از پایگاه ابرمریدان به سوپر برادر، از پایگاه ابرمریدان به سوپر برادر. بگوشم یه موشک داره به سمت شهر میاد. الان جلوشو میگیره. فکر کنم جلوشو تونستم بگیرم. احسنت. چقدر موشک بزرگی بود. یه عالم آدمم سوارش بودن. آدم؟ خب پس فهمیدی چی بگی؟ آره دقیقاً همونا رو بگی ها؟ آره منم جای سوپر برادرمون بودم همین کارو میکردم. حالا یه اشتباهی کرده عذرم خواسته، ولی اگر اون واقعا موشک بود چی؟ ایستادی به جنگ رو در رو، خنجر از پشت میزند. چیز میز چیز میزا، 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 چیز میزا.
خب من استعداد ببین ازم هفته پیشم استعداد نداشتیم دیگه به منم دیگه حمله شد. به تو هم حمله شد. به منم حمله شد دیگه. آره ببخشید واقعا هفته پیش دیدین که برنامه ویژه بود یکم طولانی تر بود وقت نشد استعدادا رو پخش کنیم ولی 2 تا اگه جا بشه 3 تا میشه. حالا ببینیم چقدر جا حالا میشه. قول نده شروع کن به پخش کردن ببینیم هر جا که کارگردان متوقفش کرد ما همراهی می‌کنیم. ببینیم با هم. ما بوشهر میروم سی همیشه ما بوشهر میروم سی همیشه کسی اونجا دلش سیم تنگ نمیشه کسی اونجا دلش سیم تنگ نمیشه کلونه دیم چاق کنی دست کوکام ری میداف کنی موام ری پنگ خیام کنی منم میرو معیشه اینا مهمونای آینده نه؟ مهمونای آینده واقعا ممنون. کلیپاتون رو بفرستین به کانال سوژه یاب در تلگرام. باشه این مسابقه رو بنداز ببینیم. این برنامه به نظر من یه فکری به حالش بکن چون ببین دوست میدونی که ما مخاطبمون نه تنها مخاطب ما بلکه اونایی که مخاطب ما نیستن هم همش دنبال پژوهش و یادگیری هستن. چون مسابقه فوتبال هم براشون پخش کنیم میگن خب چی یاد گرفتیم ما اصلا؟ هیچ پیامی، هیچ پژوهشی، هیچ تحقیقی توش نبود. آره. برای همین میگن این مسابقه هیچ بار آموزشی نداره. خب یه چیزی آموزش بده. حالا از هفته دیگه کسایی که از هفته دیگه از این هفته نمیخواد؟ نه دیگه این هفته حداقل آموزش آشپزی یه چیزی. آموزش آشپزی در حین مسابقه. همینجوری که داری مسابقه یه کاری بکن بچه‌ها یه چیزی یاد بگیرن دیگه. یه نیمرو درست کنیم اون وقت. آها این خوبه. این خوبه. حالا ولی هفته بعد دیگه سعی کن بار پژوهشی و علمی برنامه رو بچسبونی به سقف دیگه. چش. اصلا برنامه رو دیگه شبکه 4 پخش کنه. ببینم چیکار می‌کنی. به مسابقه این هفته خوش اومدین. امیدوارم جعبتون پر از پول باشه. شرکت کننده عزیز امروز خودتو معرفی کن. سلام، فاطمه هستم، استان اصفهان. به به فاطمه جان درود، خیلی ممنون که شرکت کردی. اصفهان چطوره حالا هواش این روزا؟ ما که کیف میکنیم هر وقت عکساشو میبینیم از راه دور. کلی قبطه میخوریم که اونجا نیستیم بیایم اصفهان یه سر. فعلا بد نیست، بارون و برف که کم میبارد ولی هواش هم خیلی سرده. هواش هم خیلی زاینده رودمونم که کم آبه. ای داده بیداد، امیدوارم زاینده رودتون پر آب باشه نه پرباد. زنده باشید، ممنونم. اون معده های بچه هاست که بعضی وقتا پرباد. فاطمه جان فکر میکنی که شانس تو کدوم شماره است؟ بیشترین پول فکر میکنی بیشترین مبلغ تو کدومه؟ 7 میلیون تو کدوم این جعبه هاست؟ 7 میلیون شماره 9. شماره 9 خیلی خب شماره 9 رو برات نگه میداریم فاطمه جان. امیدوارم که 7 میلیون این تو باشه. حالا انتخاب کن 3 تا دیگه، 3 تا جعبه دیگه برای من انتخاب کن که باز کنیم ببینیم توش چیه. امیدوارم کمترین مبالغ رو توی این جعبه های ستایی اولمون باشه که از شرشون خلاص شیم. شماره 3. خب 3 رو برای فاطمه جان باز کنیم. 3 میلیون. اوه خطری شد یه ذره. 3 میلیون از دست. ولی خب 7 میلیون هنوز هست. 7 میلیون هنوز مونده. 2 تا دیگه لطفاً. شماره 4.
شماره 4. خیلی خوب، شماره 4 هم باز میکنیم برای فاطمه عزیز. ببینیم که 300,000 تا. عالیه، خیلی خوب، بازم خوبه، بد نیست. یکی دیگه. شماره 2. شماره 2. بله. عالی شد. عالی شد، خیلی عالی بود. خب یه پیشنهاد خوب اتاق فرمان بدیم برای فاطمه که بیارزه ها، کاملا بلاش بیارزه. خب 900,000 تا میفروشی جعبتو؟ 900,000 تا خیلی خوبه ها. شانس ما امتحان میکنم. شانست امتحان میکنی؟ ادامه بدیم پس. باش. 4 تا جعبه دیگه انتخاب کن عزیزم. شماره 5. شماره 5 باز کنیم. شماره 5 رو لطفا. آفرین. یکی دیگه. شماره 8. شماره 8. 700,000 تا. خوبه. 2 تا دیگه لطفا انتخاب کن. شماره 6. شماره 6. ای وای، 7 میلیون از دست رفت متاسفانه. الان 70,000 تا، 100,000 تا و 1 میلیون مونده. لطفا یک جعبه دیگه انتخاب کن فاطمه جان. شماره 1. شماره 1 رو برای فاطمه عزیز باز بکنیم. 1 میلیون هم رفت. ای داد بیداد، همه مبالغ بالا رفت. این خب الان 2 تا جعبه مونده و 2 تا مبلغ، 70,000 تا و 100,000 تا. حاضری که بفروشی به ما جعبتو به مبلغ 80,000 تا. 80,000 تا حاضری بفروشی؟ بین 70,000 تا و 100,000 تا. 80,000 تا بد نیست. اگه از دست بدی خب با 70,000 تا. امیدوارم که شادی جان یه سال خیلی فرقی نمیکنه واقعا. نه یه سال ازتون دارم. من مثلا میتونم دوباره تو مسابقه در یه روز دیگه شرکت کنم؟ اگه ثبت نام کنی و اسمت بیاد بالا بله، چرا که نه. ولی پارتی بازی نمی‌کنم براتا. هی باید ثبت نام کنی. همه باید هی ثبت نام کنن در ضمن. همه فکر میکنن یه بار ثبت نام کنن تمومه. نه، هر کی که بیاد بالا، چون ما یک لیست خیلی طولانی داریم و من بخوام برم پایین دونه دونه بین 20,000 تا 30,000 تا خب سخته دیگه. آدم همون 4-5 تای اولو تماس میگیره. خب الان به من بگو که میخوای 80,000 تا جعبتو بفروشی یا میخوای جعبتو نگه داری؟ با 70,000 تا اگه باشه توش راضی؟ شانستو امتحان کنی باشه. امتحان میکنم جادی جان. بله. عالی، خیلی خوب. پس اول شماره 7 رو برات باز میکنیم ببینیم توش چی بود. 100,000 تا. پس مبلغ 70,000 تا رو اشکال نداره. 80,000 تا هم یه ذره بیشتر بود. 70,000 تا برنده شدی فاطمه عزیز. نحوه دریافت قربونت برم، خیلی ممنون که شرکت کردی. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت اطلاع میدن. خیلی ممنون ازت و ممنون از شما. تا ادامه قربون شما برم. تا ادامه برنامه. چه نوازنده خوبی. نه داره بهتر میشه، داره نوازندگی بهتر میشه. خیلی قشنگ میزنی. آفرین. مهمون امشبمون یه جوری من بعد آبروداری کنم. آره خب جلوش دیگه. کلی رفتم ویدیو یوتیوب دیدم. با این کار که خیلی کاملا فکر کنم گریهش بگیره. آره من فکر میکنم اشک همینطور به پهنای صورت. مهمون امشب ما یکی از کار درست‌ترین بچه‌های موزیک کشوره.
محمد خداداد. من مقابل شما ندارم. اومدی با کلاه؟ بله، عشق به پیانوتم البته الان دیدم. دیدی؟ عالی بود. دیدی؟ ما توی موسیقی ایرانی یه استادی ببین تا کجا رفتم من. به موسیقی ایرانی رو الان میخواد بشکافه واسهتون با همین حرکت من. سینا یه استاد آواز داشتی، معلم ردیفدان، آقای عبدالله دوامی. یک نوازنده تعریف میکرد که از اساتید آقای داروش طلایی میگفتش که یه روز رفتم پیش استاد، یه نفرم با خودم بردم. گفت بعد این بدون اجازه شروع کرد ساز زدن و بلدم بود؟ نوازنده‌ای بود دیگه. گفت بعد که داشتیم می اومدیم بیرون سوال کرد که استاد از ساز من خوشت اومد؟ گفت آره خیلی خوب میزنی ولی دیگه نیا اینجا. ولی پیانو زدنت عالی بود. من پیانو اگر زیر دستم بود اصوات بسیار گوشنوازی رو شما میشنیدید. ولی من همین رو بیشتر از پیانو دوست دارم. میزو؟ آره همین رو ادامه بده. خب ما بالاخره تو رو موزیسین بشناسیم، معلم بشناسیم، یوتیوبر بشناسیم. من دوست دارم معلم، چون چند هفته حقیقتش روز معلم بود، به من تبریک گفتن، خیلی کیف کردم. آره راستش رو بخوام. ولی خب هر جور خودتون دوست دارید. و اول باید بگم دمتون گرم منو دعوت کردین و بسیار بسیار خوشحالم. امیدوارم روزای دیگه به تبریک نگن، چون ممکنه اونا هم خوشت بیاد بخوای عوض کنی روزایی. آره خب اونا دیگه باید رعایت کنن، اینایی که دنبال میکنن باید رعایت کنن. تبریک نگن. آره تبریک نگن دیگه. بله. خب به عنوان یک معلم، تو که من البته ویدیوهای تو رو نگاه میکنم، هم تو یوتیوب هم توی اینستاگرامت، و روشی که آموزش میدی خیلی باحاله. اصلا یه چیز عجیب و غریب متفاوتیه که با مزه، ساده، چون ساده گویی خیلی مهمه. یکی از معضلات منه با خیلی از دوستان عزیزان که چرا اینقدر میپیچونیش. الان عصر تکنولوژی، همه ارتباطات و روابط داره ساده و ساده تر میشه. شما چرا هی قلم به سلمبش میکنید؟ بذار ساده تر باشه، راحت حذف شه. و تو این کارو میکنی. آره دقیقاً هدف هم این بوده و محبت داریم. میشنوم خیلی خوشحالم که گویا جواب داده این قضیه. درآمد راست پنجگاه. خب من توی وین زندگی میکنم، اونجا دانشجو بودم، درس خوندم، موسیقی خوندم. یه سری کلاسایی بود که من اونجا باید در مورد موسیقی ایرانی صحبت میکردم و اونجا خب با کسی داری صحبت میکنی که اطلاعات آنچنانی از موسیقی نداره، موسیقی ایرانی نداره، موزیسین هست، مجبوری که از یه سری ابزار، یه سری کلمات استفاده کنی که به نتیجه برسه، طرف بتونه اون دستگاه یا ردیف رو اجرا بکنه، حالا به عنوان. و اینکه یه دوره هم به بچه‌ها درس میدادم. توی فلسفه میگن بی‌رحم ترین سوالات بچه‌هاست. تو نمیتونی با این سری کلمات قلم به سلم نمیفهمه. سوال اصلی که بچه‌ها میکنن قبل از خدا چی بوده؟ حالا تو بیا کلمات میگه آقا من حالیم نیست. سوالات بی‌رحمی در واقع میکنن و تو مجبوری که با یه سری مثالای ساده توضیح بدی. تو همین درگیری با موضوع آموزش به این در واقع روش دست پیدا کردم که اینو میشه با مثال کوه پیمایی و مثالای خیلی ساده موضوع رو توضیح داد. در واقع من ساده نمی کنم، سعی میکنم در مورد یک موضوع که بخشی از پدیده فرهنگی کشورمونه دیگه درست ساده صحبت کنم. سعیم بر این بوده و امید دارم که بدترین تعبیر نباشه، بدترین تفسیر نباشه. حالا خوبه که هیچ نخواهد بود. البته از اتاق فرمان بچه‌ها خیلی درخواست آموزش ماهور و آره اینو خیلی درخواست داشتن، میشن بچه‌ها میگن اگه ممکنه الان به ما یه درسی بده دیگه. ببین آره به من درس بده. تو فرض بگیر من یه شاگرد، فرض کنیم میخوام در مورد موسیقی ایرانی صحبت کنیم که کلا چیه. خب من مقایسه کردم با کوه پیمایی، یعنی جریان از پایین شروع میشه، از فرض کنیم رفتی کوه، از ایستگاه شروع میکنه اون پایین میری بالاتر، یه ایستگاهیه اسمشو گذاشتن چه میدونم چکاوک. خب یه خورده میری بالاتر یه ایستگاه دیگه است بیداد. بعدش هم اشاق میرسی به قله، از پایین شروع میکنی. هر کدوم از این ایستگاه ها حال هوای خودشو داره، حال هوای موسیقایی خودشو داره که برای ما ایرانیا
کاملا آشناست. مثلا دستگاه همایون، شروع هر دستگاه میگن درآمد، به معنی آغاز کردن دیگه. خب الان ما در محدوده درآمد همایون هستیم، لا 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 راتاتام تام تام تام. تو این محدوده چه آهنگایی داریم؟ شبیه که آواز نیه. دیگه چی داریم؟ شد خزان گل. یا دیگه چی داریم؟ آهنگای کوچه بازاری. این ریش برادر سیبیل، قورباغه پسر عموی فیله، لا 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 لا. خب اینجا درآمد بریم، لای دای میریم ایستگاه بالاتر میشه چکاوک. از برات دامن کشان رفتم اینامه، لا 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 لا. رفتیم توی بیداد، اقرب زلف کجت باغ مرغر مینا به گلستانه، همه توی بیداد، لا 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 لا. رسیدیم به قله، لا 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 لا. به رهی دیدم برگ خزان پژمرده ز بیداد. مریم چرا امشب تو با افسون؟ همه اینا توی بیداده. حالا میخوایم فرود بیام، آی لا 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 لا. شبیه که آوازه. دستگاه یه دوری زدم برگشتم سالم به پایگاه. یعنی سعیم این بود که اینجوری من فهمیدم دیگه. ببین بقیه حتما فهمیدن. اگه منو تونستی حالی بکنی و مطمئن باش که خیلی خوبه، خیلی روش باحال و متفاوتیه و واقعا آدم لذت میبره که داره گوش میده. یعنی میگم اگه من فهمیدم دیگه قطعا بقیه دوستان حتما. ببین سینا، ما توی متاسفانه حالا کشورمون تو موضوع آموزش لنگیم دیگه. هنوز که هنوزه ساز ما تو تلویزیون نمیتونیم ببینیم، ممنوعه. آقا یکم نمی‌تونه توضیح بده چرا ممنوعه؟ صداشو پخش میکنین یا مثلا محدودیت صدای بانوان، مثلا دیدن ساز خب برای تحریک میکنه بچه‌ها رو. مثلا یه چیزی هست میگه صدای خانوما که هیچ، صدای خانوما که اصلا واقعا آدم نمیشه دربارش صحبت. و توجیه هم چیه که موسیقی انسان از حالت طبیعی خارج میکنه. من مثلا میگم ما خیلی کارا میکنیم که از حالت طبیعی خارج بشیم. ما تو حالت طبیعی نیستیم مثلا اصلا حالت نه، اصلا حالت طبیعیمون چه چیزی هم هست که ما الان همه اصرار داشته باشیم توش بمونیم. ما عاشق میشیم از حالت طبیعی خارج میشیم، اصلا دعا میکنیم از حالت، ورزش میکنیم از شیرجه میزنیم که از حالت طبیعی کسی نمیخواد تو حالت طبیعی باشه. همون شد رفت. این اصلا قضیه است. کسی نمیخواد تو حالت طبیعی باشه، چرا به زور میخوان تو حالت طبیعی نگردن آدمو؟ من سعیم بر این بوده که یه کمکی کرده باشم به این جریانات. دمت هم گرم. و خوشبختانه بچه‌ای هستن که دارن زحمت میکشن و شاید بهتر بشه جریان موسیقی. امیدواریم. یه سر بریم به اتاق فرمان ببینیم چیکار باید کرد. این با هم با این خدادادی همیشه مشکل داشتم تو دانشگاه. چون اتریش خیلی سخته، تو زبون نمی‌چرد. آخه فامیلی ما اوژن بوده، خیلی فامیلی شیکی بود. چرا خدا دادی؟ با بزرگ من این کارو کرد. موقعی که زنده بودم ازش سوال کردم، گفتم آخه چرا خدا دادی؟ گفتش که اسم جدمون رو گذاشتیم. گفتم حالا جدمون چیکاره بوده؟ گفت شناگر ماهری بود. تو خوب قربان نداشتی. شناگر ماهر. خداداد بوده اسمش. من تو دانشگاه تو وین خب خیلی مشکل داشتن، اینجوری توضیح میدادم. میگفتم سمفونی 5 بتهوون رو گوش کردین دیگه، دا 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 دام خدا دادی، این دیگه تو ذهن میاد. اسمو عوض می‌کردی که ساده‌تر بود که تا سمفونی رو. نه خیلی دردسر زد. خیلی دردسرش خیلی زیاده و آره نمی‌شه. حالا تو چجوری آلمانی درس میدادی به این بچه‌ها؟ اصلا تو از کجا شروع کردی؟ اینو بگو. از کجا موزیکو از کجا شروع کردم؟ اصلا کلا همه چی رو با هم از کی شروع کردی؟ ببین حالا اینو می‌خواستم بگم، اعترافی بکنم. من اولین ساز زندگیمو دزدیدم. دزدیدی؟ آره. چیو؟ اولین سازشو. عاشقت شدم. تموم شد. الان تو واسه من اصلا یه الگویی. موزیسین دزد بهترین موزیسینه. حالا کسی که برای هنرش حاضر همه کار بکنه. من خودم همینجوره. مادر من با دوستاشون یه اکیپی داشتن از این اکیپای زنونه. منم تا موقعی که بچه بودم توی بساط اینا بودم دیگه. اینا خیلی دیگه پیشرفت کردن، مینیبوس میگرفتن، میرفتن طبیعت مینشستن و فلان اینا. یه سری که سرسبز بود و رفتن بیرون، منم باشون رفتم و نشسته بودن
بغل ما یه تعداد موتوری اومدن نشستن، بس این جوونای مثلا 20 22 ساله. یکی از اینا فلوت میزد. خب بعد یکی دو تا دختر جوونم ما توی اکیپمون داشتیم، از این اپولدارای از این کاکولدار اپولدار. اینا شروع کردن جلو پسرا مانور دادن تو اون محدبه. این باعث شد که فلوت یکی از اینا فلوت میزد، یکی از این پسرا فلوت میزد. حالا من تنها نره چیز بودم دیگه، نره گروه بودم، از یه طرف اینجوری و از یه طرف هم نمیزد، یعنی بین این و این. خلاصه سرتون رو درد نیارم، من چشم به هم زدم، دیدم فلوت آقا دست منه، ناموس من دست آقا. عوض کرد. بعد هیچی یه خورده رفتیم جلوتر و من دیدم خیلی اینا درگیرن. اون موقع میدونی که تا نمیدونم تا برسه به مرحله‌ای که تلفن بگیره خیلی طول میکشه، چشات نمیدونم اینجوری مردم اینجوری نبودن که با یه فلوت ناموس در اختیار کسی رضایت. سازای بیشتری لازم. خلاصه سازه رو چال کردم و اینا رفتن، پسر فراموش کرد، بعد آوردن بیرون. تا مدت هم از وجدان داشتم، ولی پسر تراشکار بود و خودش هم سازو درست کرد. گفتم این میسازه. آره توجیه خوبی بوده. آره الان مزرکایی توجیه خوبی بوده. آره واقعا. چی شد پس دادی بهش یا ندید؟ نه دیگه نمیشه بده دیگه، یارو رو توی جنگل دیدم. آخه فکر کنم اونم ناموسو پس نداد. آها خب پس هیچ نسبتی داره الان باهاتون. پس نوشه جون. اینو یاد چیز انداخت منو، یه دونه پست دیدم در رابطه با لیونل مسی. یه پسر بچه یه بنر رو گرفته بود دستش، میگفتش که مسی پیرهن تا آخر بازی بده به من، مامانمو میدم بهت. و این داستان من یاد لیونل مسی انداخت. پس تو فوتبالیست خوبی هم میتونستی بشی با توجه به این قضیه. بله. بعد هیچ دیگه عشق باعث شد. آره بعد شروع کردم نیمون زدن، ساعت جنوبی. نیمون. آره نیمون. آره جنوبی دیگه، بوشهر دیگه، بوشهری هم خیلی سخته ولی خیلی قشنگه. ولی واقعا من یه بار سعید چنبزاده داده دستم که امتحان بکنم، واقعا هنوز دارم میبینم درد میکنه. بعد اونو آموزش نیم ما که معلم که نداشتیم، یه سیستم بود به نام میگم پنجه دوزی، یعنی پنجه دزدی. یعنی تو بعد میرفتی تو مراسم عروسی‌ها جایی میدیدی طرف چی کار میکنه، همون موقع با تکون دادن انگشت و اینا سری میومدی خونه شروع می‌کردی تمرین کردن. حالا داستان‌هایی داره که با چه کلکی ما تازه میتونستیم وارد عروسی بشیم. بعد یک کم کم علاقه‌مند به نی شدم، رفتم اصفهان، تهران 2 هفته یه بار. حالا دیدن خود استاد کسایی هم داستان حکایتیه. بعد شروع کردم رفتم تهران. یه خورده خب سختی‌های خاص خودش رو داشت دیگه. اون موقع اتوبوس‌ها 20 ساعت 22 ساعت راه بود تا برسیم تهران. بعد میرسیدم تهران، یه جا پیدا می‌کردم جورابه رو میشستم، چون 20 ساعت تو اتوبوس اون بو میتونست استادو کور کنه. خلاصه هیچی. حالا یه داستان بامزه میتونم برای تعریف کنم از بدشانسی‌ها. یه بار کور نکرده باشه نه رسیدم تهران، خلاصه جورابه رو شستم، یه پیرهن تمیز سفیدی هم آورده بودم تنم کردم و از ترمینال جنوب که پیاده شدم میرفتم این ساندویچی چیزی پیدا میکردم که این کار شستشو جوراب و اینا رو انجام بدم. تو ساندویچی؟ توی ساندویچی آره. مثلا دستشویی بود. اومدم بیرون، ببین خیلی بدشانس باشی کلاغ اینجا یه کار زشت رو انجام بده. اون کار زشت نیست البته. آره طبیعیه. خیلی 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 بدشانس باشی دیگه رو فرق سر. ببین مال من از اینجا زد اومد چشو در بر گرفت اومد تا پایین ریز خورد قشنگ سراسر رو در. یعنی من مطمئن بودم کلاغه سینا اینجوری نشسته میگه نیومد اتوبوس گوشه و تنها هم نبود، این مستلزم یه کار گروهی بود. مثلا 2 تا شاخه اونورتر کلاغ دیگه نشسته بود، بشکن بده و خلاصه
دیگه رفتم یه مدت برگشت شهر قولتون. آره نمیزدم و بعدم به صورت خیلی اتفاقی با موسیقی کلاسیک آشنا شدم. زیر نظر آقای مشایخی، علیرضا مشایخی درس خوندم و شاگرد خصوصیش بودم 6-7 سال. بعدم اپلای کردم دانشگاه وین، اومدم وین و 10 سالم وین زندگی کردم و اونجا درس خوندم و آهنگسازی خوندم. بعدم نشستم. اصلا تو ایران هیچ گونه دانشگاهی در رابطه با موسیقی اینا نرفتی؟ نه، من سربازی خیلی دیر رفتم، نمیتونستم برم دانشگاه. آها. آره، دانشگاه موسیقی نتونستم برم. این سربازی هم واقعا یک دردیه که بسیاری از جوان‌ها رو از آرزوهاشون دور کرده. آره. خلاصه هیچ، نشسته بودم وین داشتم درس می‌خوندم، درسم تموم شد فلان سال که دیگه شادی جان زنگ زد و دعوت کرد. بله دیگه. و تو این مدت هم که کلی با ارکستر سمفونی وین کار کردی، فیلم‌های خیلی بزرگی بهت پیشنهاد شده. با ارکستر سمفونیک وین 2 بار برنامه اجرا کردم توی هالیوود این وینا که خب اجرای خیلی خوبی بود و تجربه خوبی بود. چجوری شدی رفتی ستاره سینما شو، بازیگری، چیه داستان؟ نه این موزیک فیلم رو اجرا می‌کردیم. خب البته موزیک فیلم رو توی با ارکستر اجرا می‌کردیم که قرار بود بعداً ضبط بشه و پخش بشه، یا مثلا اجرایی بوده بعد از اون؟ بعد از آهنگ‌های معروف فیلمایی که خب همه میشناسن اونا رو در واقع هر سال یه فستیوالی از هالیوود این وینا که توی وین برگزار میشه. آره. و فیلمی که بهت پیشنهاد شده چیه؟ فیلم زیاد جدی نیست، جدی که یعنی نقش مال لانتیموس، کارگردان لانتیموس خب و یه سری بازیگر معروف، اما استون و ویلیام دافو و من. خودمون چند تاییم دیگه. خودتون چند تایی دوره همه یه فیلم کوچیکی رو با هم دیگه. دکاپریو هم می‌خواست بازی کنه، گفتم نه. نه دیگه، گفتی یا اون یا من. آره گفتم من گلشیفته فراهانی نیستم با هر کسی بازی کنم. بعد نه، ولی شوخی می‌کنم به عنوان نوازنده یه بخشی قرار ساز بزنم. دیالوگ و اینا نداره. البته قرار بود نقش اولو بدم ولی خودم قبول نکردم. خودت قبول نکردی؟ آره من گفتم. آره. خوب کردی، واقعا حیف می‌شدی. آره ما با خدای خودمون معامله کردیم. آره دیگه، خدا دادی هستی باید یه بازی براش در نظر بگیریم که هوش و ذکاوت موسیقیاییشو بسنجیم. بله دقیقاً. سختش نکنین دیگه به هر حال دیگه من به هر حال به عنوان یک استاد موسیقی این کنار ما نشستی دیگه نمیذاریم به این راحتی بازی ساده ای رو تموم بکنی. خدا به خیر بکنه فقط خودش. همه توکلت هم به خدا باشه. بله. اصلا بل نکن یه لحظه. همراه ما باشید. بله دیگه امتحانش کنیم، مجبوریم امتحانش کنیم ببینیم که این امتحان می‌کنی یا منو؟ شما که امتحان تو چندین بار رد شدی. ولی بازی معروفه نه؟ ولی بازی همون لیوان معروفه درسته؟ این لیوان معروفه توش ولی متاسفانه چیزای معروفی نیست. اصلا چی هست؟ ببین عزیزم اون آهنگا اون آهنگ یه ضرب مسئله. نه آهنگ یعنی بعد بخونم. گوشی رو میذارین تو گوشتون، یک آهنگی پخش میشه که صدای استودیو رو نشنوین. از رو لب من بعد بفهمیم من دارم چی میگم. چی میخونه؟ پس آهنگ میخونه. بله. آهنگ میخونم ولی در نظر داشته باش من چون هنرمند نبودم ولی آدم قالتاقی بودم. خواست بگه قالپاق. آدم قالپاقی بودم، ببخشید عذرخواهی میکنم. میخواستم بگم اگزوز ولی من به اون سبکی که آهنگ رو زدن با اون تنظیم نمیخونم. بگو میخوای اذیت کنی. آره دیگه. تموم شده رفت. برو. بریم این گوشه رو بزنم. شما با صدای آهنگ رو بلند کنین تو گوشه ایشون ببینید. الان صدای منو میشنوی؟ دروغ نگی ها. دروغ نگی. نه. از کجا فهمید گفت نه؟ ببین نی دزدیده اینا. بهش اعتماد. با دزدی موزیک یاد گرفت. تو که داری میشنوی که نه. نه آهنگ بلنده، نمیدونم چی حد لبخونی خوب. حالا من آرومتر میگم. حالا یه جور چی شما بزنید. حالا الکی فیلمم داره بازی میکنه. آره الکی چه فیلمی بازی میکنه. شما هر کدومو دوست داری بکش بیرون. فقط هم یک بیتشه ها. چون طولانی نباید باشه. شب شعر و شوره، شب ماه و نور. شب شعر و شوره. آفرین. خب نوبت سیناست. اوه چه صدایی هم داره. شب شعر و شوره. این صداش شب شعر. بیشتر اصلا یادش رفت کجاست. صداش بلند خوبه. اب نداره. آقا داره میشنوه میگه بلند صدا شنید. نه دیگه نمیشنوه. آماده ای؟ آماده است. با لهجه بوشهری بخونم ولی شو بگیرم. سلطان قلبم تو هستی تو هستی. این آهنگه اصلا حواس منو پرت می‌کنه. دیگه حواست پرت یه بار دیگه یه بار دیگه. دهنتو خیلی بیشتر
چون میدونی استعدادش کمه. دیگه شرایط رو اول باید میگفتیم. سلطان قلبم تو هستی تو هستی. این اصلا لباش سگونه موقع اینجوری میگه. خیلی خوب خیلی خوب. ببین آقا پورتوگال. سلطان قلبم تو هستی تو هستی، دروازه های دلم را شکستی. خیلی خوب. سلطان دید سلطان قلبم تو ندیدم. ندیدی؟ نوبت شما محمد جان. یکی دیگه یه دونه دیگه شانس دیگه. یه دونه دیگه تکلیف تو تقلب کردی و ایشون تقلب نکرد. خب حالا برای این تقلبشو قبلا کرده من به هر حال ایشون رو برنده اعلام میکنم. خب حالا نوبت شما. این خوبه دقت کن محمد. خانم گلای خانم گل. دیگه بدجنسه. سخته. آقا داره اذیت میکنه. خیلی اذیت میکنه. نه دیگه دارم میگم خانم گلای خانم گل. پانتومیمشو بازی کن. خانم گلای خانم گل. برام سخت تحمل. قدمات روی چشم. آقا خانواده نشستن. قدمات روی ببین. قدما خود تو چشمه؟ آره. قدمات توی نه توی چشم نه قدمات روی چشم. خانم گل نشون بده یک کاری بکن آخه. آره. سینا جان. خانم گلای خانم گل. به میکروفون نگاه میکنه. برام سخت تحمل. خانم گلای خانم گل. ببین برنده شد. دیگه برنده. خیلی آدم خطرناکی. یکی دیگه مال من، یکی دیگه بعدش برنده میشه. من اولی رو حالا قبول نمی‌کنم. برو بعدی. اذیت می‌کنی نه؟ خودت شوخی رو شروع کردی. ای که تویی همه کسم، بی تو میگیره نفسم، اگه تو رو یه بار دیگه ای که تویی همه کسم، بی تو میگیره نفسم، اگه تو رو مضمون صحبتاشو میفهمم. گلو غم قصه نزدیکه. چقدرم ناز میاد. ارتوپدی داخلی کلا. ارتوپدی. ای که تویی همه کسم، بی تو میگیره نفسم، اگه تو رو عزیزم خیلی قشنگ. آقا من قرار الان برای تو اجرا کنم. آره تو رو خدا بذار حواسش یه اجرای خیلی قشنگ داره. باختی دیگه؟ بله. کجا باخت؟ آره نه اینجور که ایشون دیگه باختم. بله. نه آره راست میگه. اون صدایی که اون ول داد تو استودیو شما بردی. آره شما بردی. این یکیو بگو. نه ولی دمت گرم. ولی یه اجرا دیگه اسما بکن دیگه. الان درسته که بردی ولی آره حتما با بچهای گروه که یه کار جنوبی از بندر خمیر. بله سمت هرمزگان. بسیار زیبایی. یه کوچولو شهرش رو تغییر دادیم ولی خب برو بریم دمت گرم. مرسی که اومدی و لطف کردی. بشم اشکی و از چشمت جدا شم، بشم اشکی و از چشمت جدا شم،
بلغزم روی گونت جا به جا شد، آخ بلغزم تا بیفتم روی سینت، بلغزم تا بیفتم روی سینت، همون جا با دل تو آشنا شد. آخه داد آخ سرگل لالن بلالا چینامه، عرق سینه پاک حبیبم لالا چینامه، چکیده بر زمین لاله رویده لالا چینام، لالا چینام سرگل لالن بلالا چینام، وی گل بیخارام این نفس نفس. چینام سرگل لالن بلالا چینام، وی گل بیخارام این نفس نفس. دونه جوزم بده وی دونه جوزم نمیدی، قیمت جوزم بده دونه جوزم نمیدی، قیمت جوزم وی تو بگو قیمت جوزم، یالا قیمت جوزم بده دونه جوزم نمیدی، قیمت جوزم بده دونه جوزم نمیدی، قیمت جوزم بده، ای گل بیخارام ای نفس نفس. خدافظی دیگه عزیزم دیگه. موقع خدافظی که میشه حافظه‌شو کامل از دست میده، دوباره ریست میشه از اول. اینجا کجاست ما کجا؟ منو چرا آوردین اینجا؟ من چرا معلقم اینجا؟ تو معلق بودم میذاره آره معلق بودن و گردن ما ننداز. ما ربطی نداره. برنامه رو اگه به صورت آنلاین میخواین تماشا بکنید یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا برنامه رو به صورت قلمبه و تیکه تیکه میذاره و میتونید تماشا بفرمایید. کانال یوتیوب بندم ویدیوهای دیگه داره، میتونید حالا دوست دارین دنبال بفرمایید و اونجا میتونید فرشاتون رو بدین. کسی معلق میکنه تو ویدیوهای یوتیوبت؟ اونجا اصلا ما هممون معلقیم، در حال بندبازی هستیم رو یوتیوب. هیچ کس در حالت عادی نیست. کانال تلگرام بنده هم همیشه شرایط معلق رو داره، میتونید اونجا به کله معلق. برای مسابقه آخر برنامه که جایزش فرق داره با اون جایزه نقدی، عکس مربوط به برنامه توی پیج بنده و پیج شادی خانم یه فرق داره، یه چیز کوچولویی فرق داره. این فرق رو پیدا کنید، کامنت بذارید، همین تموم دیگه. کانال ببخشید اینستاگرام شادی خانم
مال بنده قربان شما.